دوباره برگشتیم. ادامه برنامه سلام صبح بخیر از تلویزیون ملی افغانستان، رسانه خود شما، رسانه ملت هست. در این بخش مهماندار هستیم. جناب قاری صاحب عبدالله بهرام را با خود داریم. قرائت زیبایی می داشته باشه، همچنان در رابطه با فضیلت‌های روز عرفه صحبت می داشته باشیم. قاری صاحب محترم، سلام با شما، خسته نباشید، خیلی خوش آمدید. ما هم به نام خداوند صاحب گرامی سلام با شما تقدیم میکنم و بینندگان گرامی و همکاران تکنیکیتان. انشالله که یک صبح پر از خوشی و سمت را آغاز نموده باشند تا این لحظه. سلامت باشین، بخیر باشین. جناب قاری صاحب، چه خوب است که با صدای زیبای شما، با قرائت زیبای شما بخش مهمانداری ما را آغاز کرد شوید. چشم انشالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ماشاءالله، بارک الله. خداوند برکت نصیبت کنه در عمر و جوانیت. برکت. خیلی سپاس جناب قاری صاحب محترم عبدالله بهرام. استاد بهرام، از شما در رابطه با فضیلت‌های روز عرفه میشنویم. سلامت باشین آقای صاحب گرامی. تشکر. حسن سرتان است. فضیلت عرفه یکی از نعمت‌های الله است که الله متعال برای ما شما ارزانی گردانیده. و در مورد فضیلت از رسول الله صلی الله علیه و آله می‌فرماید، میگه من گمان میکنم کسی که روز عرفه را روزه بگیره گناه یک سال قبلیش و گناه یک سال بعدیش معاف شود. گمان پیامبر خو بدون شک حقیقت است. دقیقاً. و همچنان روز عرفه روزی است که انسان باید این روز در عبادت، در دعا، در تواضع به الله تیر بکنه. هر حاجتی که داره انسان در این روز از الله متعال بخواه. یعنی روز عرفه روز نیست که کسی اگر روزه میگیره در خواب تیرش بکنه و یا هم در بازار به بدون ضرورت برای صبح تا الی شام. این ضرورت نیست. روز عرفه روز است که باید ما و شما تلاوت قرآن عظیمشان، اذکار، خصوصا حدیث شریف است میگه کدام ذکر در روز عرفه باید ما تکرار بکنیم. این ذکر است که لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر. این انسان باید به مراتب تکرار کرده بره، چون در یک سال یک روز است که الله متعال برای ما شما داده. باید از یک استفاده درست بکنیم. خب در روز باید چی بکنیم؟ اذکار باید بسیار زیاد بخونیم. هر ذکر که یاد داریم، خصوصا کسی که میتونه این ذکر بخونه، چون که انبیا علیه السلام قبل از پیامبر ذکر میخوندن و بعد از اون هم این قسم این ذکر میخوندن. این ذکر بخونه، استغفار بگویه. کسی که میگه که گناه‌های یک سال بعدیش و یک سال قبلیشون معاف میشه، منظور اینجا علما میفرماید که میگه گناه صغیر است، گناه کوچک است. گناه کبیره خیلی چی معاف میشه؟ گناه کبیره به توبه معاف میشه، که انسان باید در روز توبه بکنه، به الله نیازش بکنه، به الله از الله بخواه، به الله تواضع بکنه، عاجزی بکنه. چون بالای عمر انسان هیچ اعتماد نیست. شاید عرفه آخر ما شما باشی. دقیقاً. یک روز آمدیم، یک روز پس میریم. اجل انسان که فرا رسید، بعد از او این نعمت بس قدرش انسان میدونه که چقدر که یک روز الله متعال توسط یک روز گناههای مرا میبخشید. الله متعال در یک سال یک روز برای ما قرار کرد. یک از رحمت الله است که بندهش غافل میباشه، گناه میکنه. هیچ انسان نیست که از گناه خلاص باشه یا گناه نکرده باشه. خیلی خوب. یعنی همین روزی است، همین فرصتی است که ما به الله رجوع بکنیم و از الله هر خواسته که داریم، هر حاجتی که داریم از پروردگار خود بخواهیم. الله ذات غفور رحیم است. الله میگه ولله خزائن السماوات والارض، خزانه زمین آسمان از الله است. پس که از الله باشه خزانه زمین آسمان، چرا از الله نخواهیم؟ هر عبادت، هر چیزی که در این روز میشه اجر و فضیلت بسیار زیاد داره. خصوصا صدقه، زکات، خیرات. همچنان یک سخن نیک به کس انسان بگوید. دقیقاً. صدقه. این بسیار فضیلت و اجر عظیمی داره. دقیقاً. خیلی سپاس جناب استاد بهرام. پیامت را میشنویم. در این روز باید چی کارهایی را انجام بدیم تا بتونیم ثواب بیشتر کسب بکنیم؟ دقیقاً. پیام به دوستانی است که وقت خود به جای فکر نکنند، چون در یک سال گفتیم یک روز است. باید وقت اگر بدون ضرورت حتی از خانه بیرون نشن. دیگه روزا میتونن که خواب خود پورا بکنن، دیگه روزا میتونن که چکر برن، دیگه روزا میتونن که سودای غیر ضروری بخرن.
این روزه باید در تلاوت قرآن عظیم شد، در نوافل، در دعا، خصوصا دعا. الدعاء مخز العباده لا يرد القضاء الا الدعاء. میگه دعا مخز عبادت است. در حدیث میگه که در صحیح البخاری میگه قضای الله را تقدیر هیچ چیز تغییر نمیده مگر دعا. باید زیاد دعا بکنن در این روز. از عزیزان میخوایم که برای خود هم دعا بکنن، برای پدر مادر خود، برای اساتید خود و برای ما هم دعا بکنن. التماس دعا همچنان ما داریم. خیلی سپاس از جناب قاریس محترم عبدالله بهرام که با تلاوت زیبایش برنامه ما را رنگین‌تر ساخت و آغازگر بخش میمانداری ما شد. خیلی سپاس از شما عزیزان. همچنان